تو این ویدیو قراره که یک عکس رو مونتاژ کنیم و قراره که از این عکس به این عکس برسیم که قراره اصلاح رنگ، اصلاح نور، اصلاح کادر و ست کردن رنگ و نور و بک‌گراند و خود سوژه رو با هم دیگه کار کنیم. اگه میخوای این مونتاژ رو یاد بگیری تا آخر این ویدیو همراه ما باشی. سلام، من فرشید یارمحمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. خب ما اینجا عکس رو داریم و قدم اول اینه که بخوایم سوژه رو از بک‌گراند جدا کنیم. W رو میزنم، ابزار سلکت انتخاب بشه و میرم قسمت سلکت سابجکت رو میزنم تا موضوع رو برای من از بک‌گراند جدا کنه. همین اول ویدیو اگر میبینید که بعضی از کارا رو خیلی سریع انجام میدم به خاطر این که با کیبورد دارم کار میکنم، بعضی از ابزارها رو دیگه به تول باکس سر نمیزنم و از روی کیبورد انتخاب میکنم و بهتون پیشنهاد میدم ویدیوی بالا رو ببینید. کار کردن با کیبورد با کلیدهای میانبر، آشنایی با شورت کات های فتوشاپ است. خب اینجا برای من موضوع رو انتخاب کرده و همونجوری که میبینید انتخابمون انقدری دقیق نبود و خیلی از دیتیل و جزئیات رو از دست داده. پس باید اینجا گزینه سلکت اند ماسک رو بزنم و وارد پنل سلکت بشم. خب نگاه کنید، ما هدفمون پیدا کردن جزئیات، اضافه کردن جزئیات و جاهایی که انتخاب کردنشون راحته، حذف و اضافهشون راحته، با اونجاها کاری نداریم. الان به عنوان مثال من با اینجا کاری ندارم و نمیام اینجا رو دقیقاً اینجا رو بخوام اینجا انتخاب کنم. چقدر اینجا داشت جمله. اینجا رو بیخیال میشم و فقط میرم قسمت موها، حذف و اضافه رو توی موها انجام میدم. مثل اینجا من کلیک میکنم و میبینیم که الان موها رو داره برای من انتخاب میکنه. میام پایین تر اینجا رو میکشم و همین رو باید انقدر ادامه بدم تا قسمت موها کاملا برای من جدا بشه. خب میبینید که خیلی عالی موها رو برای ما الان جدا کرده و این قسمت عالی فوق‌العاده است. اینجا رو هم ما تست داریم و تمومه. اینجا اوکی رو میزنم تا برای من جدا سازی رو انجام بده. میام قسمت ماسک، روی ماسک کلیک میکنم. الان برای ما سوژه رو از بک‌گراند جدا کرد. یه بک‌گراند با کنتراست بالا و تضاد رنگی بالا انتخاب میکنم، میارم زیر لایه زیری. چرا؟ چون اینجا میخوام حذف و اضافه رو انجام بدم. میام قسمت براش رو انتخاب میکنم و حالا میام رو قسمت ماسک و شروع میکنم اون قسمت هایی که باید حذف و اضافه بشه رو شروع میکنم به اضافه کردن و حذف کردن. با دکمه ایکس من میتونم رنگ بک‌گراند و فورگراند رو تغییر بدم این پایین. خب شروع میکنم و از اینجاها رو اضافه میکنم. این جاهایی که انتخاب کردنش راحته رو من ترجیح دادم که بخوام اینجا این حرکت رو انجام بدم به جای اینکه بریم تو قسمت سلکت اند ماسک. خب و حذف و اضافه رو باید انجام بدیم. قسمت هایی که باید حذف بشه مثل اینجا رو باید انجام بدیم که خب به خاطر اینکه تایم ویدیو زیاد طولانی نشه من این کار رو انجام دادم و خب من اینو ضبط در میکنم و توی یک گوشه جدا، توی یک فایل جدا من قشنگ این حذف و اضافه رو انجام دادم و سوژه الان آماده است. خب این سوژه رو من انتخاب کردم برای اینکه بندازم روی این عکس. چرا؟ دلیل محکمی داره و اونم اینه که این دوتا عکس، چه عکس بک‌گراندم و چه عکس سوژه‌ام، پرسپکتیو نداره. پس برای همین خیلی راحت میتونم جایگذاریشون کنم. اینکه پرسپکتیو چیه و کجای مونتاژ عکس به کار میره یه ویدیو این بالا میذارم، حتما این رو ببینید. یک نکته بسیار مهمیه برای اینکه بتونیم یک عکس رو روی یک عکس دیگه بندازیم. خب من کار رو ادامه میدم. با قسمت های اضافهش کاری ندارم، پس سی رو میذارم، کراپ رو انتخاب میکنم و اینجا رو حذف میکنم، برمیدارم، دبل کلیک میکنم، کراپ میشه برای من، وی رو میزنم و عکسم رو درگ میکنم روی عکس بک‌گراندم. خب من کنترل تی میزنم و این عکس رو میخوام کوچیک کنم. اول اینکه کجا به اون عکس رو باید بذارم. ببینید اینجا ما الان دوتا کنده درخت داریم که طبیعتا روی کنده درخت ما میخوایم کار کنیم، اما کنده درخت جلویی تو اون نقطه فوکوس نیست. عکاس اون عکس روی کنده دومی فوکوس کرده. پس ما هم میایم اون سوژه‌مون رو روی کنده دومی میذاریم تا اون قانون فوکوس کشی داخل عکس رعایت بشه. خب
پس من میام کنترل تی میزنم، سوژم رو انتخاب میکنم، کوچیکش میکنم. حالا سایزش چه اندازه باشه، یک ترفند میزنیم اینجا، حرکت رو پیاده میکنیم که تجربیه ولی قشنگه. اصولا عموما قطر یک درخت به اندازه سرشونه میتونه باشه، یعنی میتونه یک درخت به اندازه قطر من، به اندازه عرض سرشونه های من قطر داشته باشه. پس میایم همین حرکت رو اینجا هم پیاده میکنیم. من عکس یه مقدار میچرخونم و زوم میکنم. خب عکس رو میارم پایین به اندازه سرشونش یا به اندازه از این خط تا این خط. میام این رو پایین و اپاسیتیش رو هم یه مقدار کم میکنم. خب اینجا میام سایز رو کوچیک و بزرگ میکنم تا به اندازه اون کنده درخته بشه. خب مثلا اینجا فکر کنم خوب باشه. ببینید شونش یا مثلا عرض شکمش از اینجا هست تا درخت تا کجاست، تا پایین تره. من میارم پایین تر. خب تا اینجا فکر میکنم عالیه. این تا اینجا خوب، یعنی از اینجا تا اینجا تقریبا هم سایزه. خب من اپاسیتی رو میارم بالا و زاویه رو هم صفر میکنم، اوکی رو میزنم. دوباره حالا میتونیم ریسایز کنیم، کوچیک بزرگترش کنیم. خب این رو میام جایگذاری میکنم و این بالا. خب بریم کادر عکسمون رو ببندیم. من ترجیح میدم که عکسم قدی باشه و یک مقدار حالت مستطیل فرم، مربع نمیخوام باشه. خب سی رو میزنم، کراپ رو انتخاب میکنم، تقریبا میشه گفت وسط. آلت رو نگه میدارم و کلیک رو نگه میدارم. از چپ و راست داره همزمان برای من کوچیک میشه. از بالا پایینم یه مقدار کم میکنم. خوبه. البته میتونه الان سایز عکس این هم باشه، فکر میکنم بد نیست. بذاریم همین رو نگه داریم. من نظرم این بود که بخوام به این شکل باشه، اما خب من این دفعه میام این رو انتخاب میکنم چون اکثر آموزشامون عکسای قدی شده. خب این عالیه، فوق العاده است، خیلی خوبه. خب بذارید من اگر این رو بخوام اینجا کنم شاید مناسب تر باشه، چون کیفیت عکس بک‌گراند و بک‌گراندمون و خود سوژمون یه مقدار کیفیتش پایینه، لذا من عکس رو کاملا کادرش رو جمع میکنم تا از اون کیفیت نیفته. خب این تا اینجا فکر میکنم مناسبه، خوبه. از بالام یه مقدار کمتر میکنم و دبل کلیک میکنم تا کات برای من انجام بشه. این شد از سوژه و بک‌گراند. قدم بعدی چیه؟ قدم بعدی ست کردن رنگ سوژه و رنگ بک‌گرانده. بریم کار رو انجام بدیم. خب برای اینکه بخوایم رنگ نور سوژه و بک‌گراند رو با هم دیگه ست کنیم، پس باید رنگ رو از عکس بگیریم. میریم قسمت ادجاستمنت ها، یه دونه ادجاستمنت سالید کالر ایجاد میکنم، کد رنگی 80 تا یک خاکستری میانه رو برای من اوکی کنه. اوکی رو میزنم و مودش رو میذارم رو حالت کالر. اینجا تمام رنگ عکس رو از من برای من گرفته و فقط اینجا الان اختلاف های نوری بین بک‌گراند و خود سوژه الان خیلی خوب داره دیده میشه. خب این تا اینجا. خب قبل از اینکه من بخوام نور سوژه رو شبیه به بک‌گراند کنم، میام رو خود بک‌گراند یه مقدار تغییر میدم. چرا؟ چون من حس میکنم که کنتراست سوژه خیلی بالاست ولی بک‌گراندم انقدر کنتراست نداره. چرا؟ چون نقاط خاکستری اکثرا تشکیل داده بک‌گراندمو. یک عکس خوب اینه که کنتراستش، بازه کنتراستش مناسب باشه، یعنی از تیره ترین نقاط تا روشن ترین نقاط رو به تعادل داشته باشه. الان این عکس رو نگاه کنید، قسمت اعظمش خاکستریه، یعنی نقاط تیره کم پیدا میشه، نقاط روشن داره ولی نقاط تیره کم پیدا میشه. یکم میام نقاط تیره رو به عکس بک‌گراندم اضافه میکنم. میام این قسمت و من ترجیح میدم از لول استفاده کنم. پین سمت چپ رو یه مقدار به سمت راست میکشم. میبینید یه مقدار الان قسمت‌های خاکستری که مایل به تیره هستن رو اونجا رو الان داره برای من تقویت میکنه. یه مقدار میگیرم به سمت راست میکشم و خب تا همینجا فکر میکنم اوکی. یه مقدار کمترش میکنم اوکی. خب حالا میرم رنگ سوژم رو بخوام با بک‌گراند، نور سوژم رو با بک‌گراند ست کنم. میام روی خود سوژه، ادجاستمنت ها و ادجاستمنت کرو رو انتخاب میکنم و این پین رو میزنم تا هر تغییراتی رو بدم فقط روی خود سوژم انجام بشه. این نقطه رو حذف میکنم. خب
میام روی قسمت هنتول رو میگیرم، قسمت تیره رو کلیک میکنم و رو به بالا میکشم. تا کجا رو به بالا میکشم؟ تا جایی که حس کنم قسمت تیره بک‌گراند، قسمت تیره سوژه‌ام با قسمت های تیره بک‌گراندم تقریبا داره از لحاظ نوری با هم یکی میشه. تمام مقادیر و ماسکایی که اینجا داریم انجام میدیم همه رو میشه طی فرآیند ادیت کم و زیادش کرد. این رو مد نظر داشته باش. خب من این رو میکشم پایین و فکر میکنم مناسبه. این مناسبه. قسمت‌های روشنش رو هم که البته فکر میکنم قسمت‌های روشنش با قسمت‌های روشن بک‌گراند مناسبه، لذا دستکاریش خیلی کم دستکاریش میکنم. این تا اینجا یه کار. و بیایم قسمت‌های روشن بک‌گراند رو هم یه مقدار تحت تاثیر قرار بدیم. این قسمت رو یه مقدار من میکشم تا قسمت‌های خیلی روشن، هایلایت و سفید محض دیگه نداشته باشید. این تا همینجا خوبه. خب این شد از اصلاح نور. حالا بریم اصلاح رنگ رو انجام بدیم. من یه قدم دیگه هم انجام بدم. من فکر میکنم قسمت‌های تیره سوژم میتونه یک مقدار روشن‌تر بشه. خب این تا اینجا خوبه. حالا بریم اصلاح رنگ رو انجام بدیم، یعنی رنگ سوژه با بک‌گراند رو با هم دیگه یکی کنیم. خب این لایه بالایی که داشتیم که روی کالر گذاشتیم که رنگ رو کلا از عکسمون گرفت و فقط نورمون، حالا میایم رو به روی لومیناسیتی میذاریم که فقط نور رو بگیره و رنگ برای ما بمونه که اختلاف رنگ ها اینجا برای ما دیده بشه. دوباره من میام این قسمت یه دونه ادجاستمنت کرو انتخاب میکنم و پینش میکنم به لایه اصلی سوژم که اگر بخوام کم و زیاد کنم فقط روی خود سوژم این اتفاقات بیفته. خب من این نقطه رو حذف میکنم. خب دفعه قبلی توی اصلاح نور ما از اینجا مستقیما اومدیم رو قسمت RGB. این میشه هیستوگرام نوری ما، ولی ما اینجا میخوایم اصلاح رنگ رو انجام بدیم. پس باید از اینجا از زیر مجموعه قسمت رد، گرین و بلو رو انجام بدیم با همون سبک و سیاق اصلاح رنگ، اصلاح نوره. خب من میام از بلو شروع میکنم و ببینید الان قسمت های تیره عکس بک‌گراندم اینجا هست، قسمت تیره سوژم اینجاست. پس من میام یه دونه کلیک و هنتول رو برمی‌دارم، یه دونه کلیک و با بالا و پایین بردن سعی میکنم که نزدیک کنم به رنگ قسمت‌های تیره بک‌گراندم. الان فکر می‌کنم همین به صورت خیلی تصادفی فکر می‌کنم همین الان مناسب باشه. یه مقدار رو به بالا، همین الان عالیه. فکر می‌کنم عالی باشه. میرم تو قسمت بلو، قسمت گرین رو هم یه دونه کلیک می‌کنم ببینم میتونم به این قسمت نزدیک کنم یا نه. کنترل زد بزنم. خب کلیک و رو به بالا نه، رو به پایین چطور؟ رو به پایینم نه. پس فکر می‌کنم گرین فکر میکنم عددش عدد مناسبی باشه. خب این الان مناسبی، این اوکیه. با قسمت رد اینجا چون گرین و بلو رو داریم دستکاری میکنیم، روی صورت هم یه سری تغییرات به وجود میاد که زیاد توی فکرش نباشیم، چون قسمت صورت قسمت قرمز هر مونتاژی که بخوایم بزنیم اون رنگ پوست صورت توی 80-90% مونتاژا باید رنگ پوست صورت بمونه. پس اگر دیدیم که تغییرات روی رنگ پوست صورت خیلی زیاد اتفاق افتاد، اونا رو میتونیم خیلی راحت ماسکشون کنیم. خب میرم قسمت رد و کلیک یه مقدار رو به پایین. خب فکر میکنم شاید همین مناسب باشه. دوباره برمیگردم قسمت بلو و عددش رو یک مقدار جابجا میکنم. خب همینه. بیایم ببینیم که یک اصلاح رنگ فوق العاده، یک اصلاح رنگ و نور فوق العاده رو ما الان اینجا داریم. خب و خیلی عالی شد. قبل و بعدش رو ببینیم، میبینیم که چقدر الان تغییر و تاثیر داشته. این تا اینجای کار، تا اینجای ویدیو. اگر از سطح و سبک ارائه مطلبمون اگر راضی هستید، میتونید کانال یوتیوب ما رو همین الان سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد، تا بتونید تشریف بیارید و از ویدیو استفاده کنیم. بریم سراغ مرحله بعدی. الان رنگ ها با هم، رنگ و نور بک‌گراند و سوژمون با هم ست شده. خب حالا میایم بحث بلر کردن پشت سوژه رو انجام میدیم که یک مقدار شبیه به عکسای با دوربین حرفه‌ای بشه. خب بریم کارش رو انجام بدیم. من میام از بک‌گراندم کنترل جی میزنم و یه دونه کپی میگیرم و میرم قسمت و کلیک سمت راست میکنم، کانورت تو اسمارت آبجکتش میکنم. چرا؟ چون اگه اون میزان بلر زیاد و کم شد، خیلی راحت بتونم دوباره اون عدد و ارقامش رو دستکاری کنم. میرم قسمت فیلتر، قسمت بلر گالری و گزینه اول رو میزنم تا پنجرهش برای من باز بشه. خب میام از اینجا و
فکر میکنم عدد مات شدنش خوبه. فکر میکنم یه مقدار اگه بیشترش کنم. خب فعلا توی همین عدد میذارمش. میام از پنجره نویز اعداد ارقام رو یک مقدار دستکاری میکنم. چرا؟ الان اینجا خیلی یک دست صاف شده، بلرش خیلی صافه، ولی سوژه رو نگاه کنید میبینید که بعضی جاها داره پیکسل پیکسل میشه و انگار مثلا یه مقدار نویز داره. پس اون نویز رو باید بیایم خود بک‌گراند هم ایجاد کنیم. میام از این قسمت، از قسمت محورها شروع میکنم اعداد ارقام رو دادن و فکر میکنم همین الان خیلی خوبه، بدون اینکه بخوایم خیلی بیشتر جلو بریم. فکر میکنم الان این مناسبه. فکر میکنم نه زیاده، یه مقدار کمش میکنم تا هم اینجا فوق‌العاده است. فکر میکنم خیلی خوب شد. امانتش یه مقدار کمتر میکنم تا اون تاثیرات رو کمتر برای من بذاره. خیلی خوب شد، خیلی عالیه. اوکی رو میزنم و حالا توی این قسمت باید قسمت کنده رو از قسمت بلر باید کم کنم، چون به خود سوژه اگر فوکوس باشه تمام چیزهایی که در راستای سوژه هست باید فوکوس باشه. یه ویدیو این بالا میذارم فوکوس رو کاملا اونجا توضیح دادیم که چیه، کجاها باید مات بشه و کجاها باید مات نشه. ویدیو رو حتما ببینید. بریم ادامه کار. خب من چشم این لایه رو خاموش میکنم تا تاثیر اون لایه برای من برداشته بشه. میام از لایه پایینی دبلیو رو میزنم تا ابزار سلکت برای من انتخاب بشه. میام و قسمت کنده رو اینجا انتخاب میکنم. زیادم انتخاب من نیاز نیست دقیق باشه، چون مشخص میشه که این طرح این کنده چیه، چون یک طرح نامنظمی داره، مثل صورت نیست که کاملا قوسش و اون طرحش اون شکلش بخواد مشخص باشه. پس من میام خیلی ریلکس هر جایی رو که برای من انتخاب کرد میذارم همونجا توی انتخاب باشه. اینجا رو هم میکشم و کنده رو الان برای من خیلی عالی انتخاب کرد. اینجا هم یه دونه کلیک میکنم. خب چشم لایه بالایی رو باز میکنم و روی ماسک میزنم تا برای من ماسک رو اعمال کنن. کنترل آی میزنم تا ماسک برای من معکوس بشه و الان دارید میبینید که خود سوژه فوکوس کامل، کنده فوکوسه و بقیه جاها ماته. اما اینجا یک نکته از اون ریزکاری ها، صدای صندلیه، از اون ریزکاری های خیلی طی فیلمایی که درست میکردم خیلی سعی میکردم تکون نخورم تا صدای صندلی نیاد، ولی از الان دیگه بذاریم راحت باشیم، یه مقدار کمر درد گرفتیم آجی. ببینید یه نکته خیلی فنی و ریز داره. الان نگاه کنید اینجا رو، با اینکه قانون فوکوس اینجا انجام شده، اینجا واضحه و اینجا ماته، اما میبینید یک مقدار حاله انگار به وجود اومده. یه حاله انگار اینجا به وجود اومده، اون حاله رو باید برداریم. خب قبل از اینکه اون حاله رو برداریم من یه دونه کلیک میکنم، اینجا رو جزء انتخابم بیارم، اینجا رو از لایه پایین اینجا رو هم جزء انتخابم بیارم، بیرون میذارم، براش رو انتخاب میکنم و اینجا رو میکشم. خب بیایم اون حاله رو برداریم. حاله رو چجوری میتونیم برداریم؟ یک راه خیلی ساده است. قفل بین بک‌گراند و ماسکم رو میشکنم، یه دونه کلیک میکنم میشکنم، کنترل تی میزنم روی خود بک‌گراندم، کنترل تی میزنم و اینجا میام بک‌گراندم رو یه مقدار بزرگتر میکنم. یه مقدار که بزرگترش کنم اینجا دیگه الان میبینید اون حاله دیگه وجود نداره که خب طبیعتا باید از پایین هم اینجا الان باید اصلاح بشه. من میام رو خود ماسک، براش رو بر میدارم، اینجا رو کاملا من حذفش میکنم که ببینم کجاها رو فقط قراره که مات کنم. خب فقط قراره که اینجا مات بشه، چون جلو پایینتر خود کنده جلوییه که خودش بلر هست. خب میام از اینجا و شروع میکنم اینجا رو کشیدن و اوکی شد. تا همینجا تا اینجا فکر میکنم خوبه. خب عالی شد. کنده رو انتخاب کردیم و تقریبا میشه گفت که کارمون تمومه، ولی دو سه تا ریزکاری خیلی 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 جزئی که همین ریزکاری ها باعث میشه که قدرت کیفیت کار یک ادیتور رو نشون بده. یکی از اون ریزکاری ها چیه؟ یکی از اون ریزکاری ها اینه که ببینید ما الان داخل عکسمون قرمز نداریم. اگر هم قرمز بخوایم داشته باشیم مثل لب، اون قرمزه دیگه اون رنگش رو از دست داده. ولی اینجا الان دارید میبینید که کف پاها میبینید کاملا داره ساز مخالف داره میزنه، پس باید این رو هم اصلاح کنیم. ساده ترین کارش چیه؟ ساده ترین کارش اینه که من همین لایه بالایی که دیگه الان بی مصرفه
اپاسیتی صفر میکنم، دبل کلیک میکنم، از کنار این یه دونه کلیک میکنم، یه نمونه رنگی بگیرم، اوکی رو میزنم و مودش رو میذارم رو حالت کالر، دوباره اپاسیتیش رو 100% میکنم و کنترل آی میزنم ماسکش معکوس بشه. حالا میام با براش این قسمت رو شروع میکنم به براش کشیدن، دوباره دبل کلیک میکنم تا یک رنگ مناسب تری رو بتونم انتخاب کنم. این از اینجای کار و اینم از این. خب خیلی خوبه، خیلی خوبه، واقعا گرمه. این تا اینجای کار. خب یه قدم دیگه هم جلوتر میتونیم بریم، 2 تا قدم دیگه من انجام میدم که کاملا دیگه دل بخواهی، یعنی اصول مونتاژ رو تا اینجا الان انجام دادیم، این 2 تا قدم دیگه دل بخواهی. یکی این که من میخوام که بک‌گراند رو یه مقدار تیره تر کنم، از عمد یه مقدار تیره تر کنم که خود سوژه رو بیشتر نشون بده. این یک و دو اینه که کل عکس رو میگیرم میبرم داخل کامرا رو و یه تغییر رنگ و نور جزئی هم اونجا میدم که عکس هم بیشتر به چشم بیاد. خب من میام از لایه پایین زیر خود لایه سوژه میام یه دونه سالید کالر ایجاد میکنم به رنگ مشکی و مودش رو هم میذارم رو حالت، قبل از اینکه مودش رو عوض کنم دبل کلیک میکنم که تغییرش رو اینجا ببینیم. از قسمت بلندیف محور سمت چپ رو آلت نگه میدارم، 2 قسمتش میکنم، قسمت سمت راستش رو تا انتها سمت راست میبرم و مودش رو میذارم رو حالت سافت لایت. این که بلندیف چیه و چه ابزار و چه فرمان فوق العاده کار راه اندازیه، یه دونه ویدیو این بالا میذارم، حتما ببینید که فوق العاده است توی اصلاح رنگ و اصلاح نور، خیلی عالیه. اوکی رو میزنم و الان دارید میبینید که بک‌گراندمون خیلی تیره تر شد. من میام اپاسیتیش رو صفر میکنم و یه مقدار درصد رو میارم بالا. فکر میکنم خوبه، فکر میکنم همین عالیه. حالا همه لایه ها رو، لایه بالایی میام شیفت رو نگه میدارم و روی لایه پایینی هم کلیک میکنم، همه لایه ها برای من انتخاب شد. کنترل جی میزنم تا از همه لایه ها یک کپی بگیره و کنترل ای میزنم تا همه لایه ها رو یک لایه برای من کنه. خب میرم قسمت فیلتر، قسمت کامرا را فیلتر، پنل تخصصی اصلاح رنگ و اصلاح نور، پلاگین تخصصی. خب این قسمت اگر میبینید اضافه است به خاطر اینکه بک‌گراند رو ما آمدیم ریسایز کردیم که باهاش کاری نداره. خب اینجا میتونیم ما از پریست ها استفاده کنیم، میتونیم از پریست استفاده کنیم، مثلا مثل این که چقدر جذابش میکنه، یا مثلا مثل هر پریستی که اینجا الان میتونیم دیگه انتخاب کنیم، دستمون بازه. یه ویدیو این بالا میذارم، یه پریست دارک، پریست قبلی که من الان استفاده کردم، این پریست آموزش ساختشو این بالا برای شما میذارم، برید نگاه کنید، پریست خوبیه، فضای دف و عکس میده و عالیه. اما من حال هوای دف و عکس نمیدم چون اصلا حیفه که بخواید رنگ ها رو از این عکس بگیرید. تنها کاری که من میکنم، من میام یه مقدار وایبرنس میدم، رنگم یه مقدار جون بگیره و ببینم میتونم تو قسمت کالر میکسر این قسمت هیو من میتونم رنگ سبز رو احیا، آره میتونم، و یه مقدارم درخشندگیش رو بیشتر میکنم تا این رنگ بک‌گراند اوکی بشه. این تا اینجای کار خوبه. من میام بک‌گراند رو، این رو میام فقط روی کالر میذارم که فقط روی رنگ تأثیری بذاره و میام بک‌گراند رو یه مقدار بلرتر میکنم. فکر میکنم بشه بلرترش کرد، بلرترش کنم بشه، فکر کنم بهتر بشه. فکر میکنم تا اینجا اوکی رو میزنم و خب اینجا الان داریم میبینیم که عکس خوب شد. من از این لایه بالای صرف نظر میکنم، زیاد حال نکردم باش، زیاد خوب نبود. مونتاژ زدن و مونتاژ کردن دوتا عکس چیزی نیست که یک روال خاصی داشته باشه و با دیدن یک مونتاژ یاد بگیریم که 0 تا 100 مونتاژ یک عکس چی جوریه. باید مونتاژ های خیلی زیادی ببینیم که بتونیم مونتاژ کردن عکس ها رو یاد بگیریم، که در همین راستا من یه ویدیو اینجا میذارم که مونتاژ، یک آموزش مونتاژ عکس روی همه، که اون ویدیو رو ببینید. ویدیو رو من اینجا میذارم و ممنون از اینکه همراه ما بودید و همراه ما باشید.